درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم به شهر خمام، سرزمین یخ در بهشت ایران. با من همراه باشید. خمام نزدیکترین شهر به رشته و در جاده انزلی قرار داره و به خاطر بستنی‌های خوشمزه‌اش تو ایران معروفه. با من همراه باشید تا با این شهر آشنا بشیم و یخ در بهشت‌های اون رو هم از نزدیک ببینیم. طعمای مختلفشو ببینیم. مرسی. میگید این چی بود؟ آلبالو بگید. یکی تمشکه. تخته تازه. بله. مرسی. بردارو. طالبیه. موزشه. مرسی. سمه. آلوچه. اینه وقته. مرسی.
قیمت لیوان کوچک 40,000 بود و لیوان متوسط 50,000 تومان. آقا یه معجون بده مردی. اون معجون ولی موزش خوشمزه است. مرسی. مجون کیک بسازه. آره. ساده
ممنون که در این ویدیو تا انتها با من همراه بودید. امیدوارم لذت برده باشید. تا درود دیگر، بدرود دوستان.